کیست وصی نبی؟ آن که ولی خداست. کیست ولی خدا؟ او علی مرتضی. کیست وصی نبی؟ آن که کنار نبی نغمه وحیش بگوش در دل غار هراس. کیست وصی نبی؟ آن که کنار نبی نغمه وحیش بگوش در دل غار هراس. کیست وصی نبی؟ آن که به میدان جنگ تیغش مرحب فکند دستش خیبر گشاست. کیست وصی نبی؟ آن که به میدان جنگ تیغش مرحب فکند دستش خیبر گشاست. کیست وصی نبی؟ آن که به حفظ رسول سینه سپر در احد پیش هجوم بلاست. کیست وصی نبی؟ آن که به حفظ رسول سینه سپر در احد پیش هجوم بلاست. حیدریم حیدری، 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 حیدریم حیدری. کیست وصی نبی؟ آن که مقامش فضول بعد رسول خدا از همه انبیاست. آن که به جز وصف او هرچه بگویی غلط، آن که به جز مدح او هرچه بخوانی خطاست. علیست آن جنگجو که در صف رزم او بر لب روح القدس زمزمه لافتاست. عشق علی مشتعل در نفس اهل دل، ذکر علی متصل بر لب اهل دعا. کیست وصی نبی؟ آن که به خم قدیر به آیه بلغش خدا مدیحت سراست. به امر جان آفرین گفت رسول امین الا الا مؤمنین علی امام شما. حیدریم حیدری، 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 حیدریم حیدری.
من و ولای علی، سرم فدای علی، که خاک پای علی به دیده ام توتی آز. علی به جانم شکی، علی به قلبم حبیب، علی به زخمم طبیب، علی به دردم دوا. سلام بر دیده ای که جز علی را ندید، درود بر آن دلی که جز علی را نخواست. سیاه رویم ولی دلم بود منجلی، به دوستی علی مثل وجودم طلا.